بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث معجزاتی که برای رسول الله علیه الصلاة و السلام اتفاق افتاده است، با مباحث اعجاز نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام در خدمتتان می باشم. در نهایت نشست گذشته مبحث مهمی داشتیم پیرامون ایجاد برادری بین مهاجرین و انصار. رسول الله علیه الصلاة و السلام در این سفر هجرت و پس از رسیدنش به مدینه منوره اولین گامی که برداشتند شروع کردند به ساخت و ساز مسجد. پس از اون شروع کردند به ایجاد اخوت و برادری بین مهاجرین و انصار و همچنین شروع نمودند به ساخت و ساز در واقع انواع و اقسام بازار، مهیا کردن مراکز تجاری و شروع کردند به تشکیل حکومت اسلامی. الان هر آنچه که یک کشور و یک حکومت اسلامی به اون نیاز دارد، پیامبر علیه الصلاة و السلام اینجاست که شروع کردن به فعالیت در مورد اون. در نشست گذشته اشاراتی داشتیم در مورد یکی از پیغام‌های مهمی که رسول الله علیه الصلاة و السلام برای مهاجرین و انصار در مدینه داشتند. این است که ای مهاجرین و ای انصار، شما برادر یکدیگر هستید. و مسلمانان انصار یعنی افراد اهل مدینه، مسلمانان اهل مدینه تشویق نمودند بر این که برادران مهاجر خودشان داشته باشند، از خدمت رسانی به اونها غافل نشوند. و اینجاست که بنا به دعوت رسول الله علیه الصلاة و السلام انصار شروع کردند به اظهار همکاری با برادران مهاجر خودشان و شروع کردند به یک سری مسائلی و عملا ثابت کردند برای مهاجرین که ما برادران شما هستیم، احساس غربت نکنید. هر آنچه که ما در واقع داشته باشیم، کل اندوخته های خودمان، داشته های خودمان و مایملک خودمان بین خودمان و بین شما دو نصف میکنیم. و اینجاست که چقدر جالب که روایتی داریم در صحیح بخاری رحمت الله علیه چنین میآورد که لما قدموا المدینه، یعنی این که زمانی که مهاجرین وارد مدینه شدند، آخى رسول الله صلی الله علیه و سلم بین عبد الرحمن و سعد بن الربیع فقال لعبد الرحمن إني أكثر الأنصار مالا فأقسم مالی نصفین. جالب اینجاست که رسول الله علیه الصلاة و السلام پس از ایجاد برادری بین مهاجرین و انصار، الان عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه از مهاجرین می باشد و سعد ابن الربیع از انصار می باشد. اینجاست که سعد ابن الربیع خطابی داشتند به عبدالرحمن ابن عوف که اینی اکثر الانصار مالا، من در واقع به لحاظ مالی نسبت به دیگر اهل مدینه، دیگر انصار، به لحاظ مالی بیشتر از اونها بیشتر دارم، بیشتر مال در اختیار دارم و اندوخته بیشتری نسبت به اونها دارم، مال دارم. به هر حال به عنوان یک فرد ثروتمندی اینجا معرفی می شوم. و اینجاست که همین سعد بن الربیع رضی الله عنه با توجه به لبیک گفتن به ندای رسول الله علیه السلام
پیشنهاد میدهد به برادر مهاجر خودش که این تمام دارایی خودم که مشاهده میکنی بین من و تو دو نصف میکنیم. و این یکی از نمونه های بسیار مهمی است که انصار به ندای رسول الله علیه السلام لبیک گفتند. اما جالب اینجاست که عبدالرحمن بن عوف، این شخص مهاجر، خودش هم یکی از بزرگان اهل مکه می باشد، از بازرگانان معروف در مکه می باشد. اینجاست که به برادر انصاری خودش میگوید که من تنها یک چیزی از تو میخواهم و درخواست میکنم، مرا راهنمایی کن به بازار. یعنی اینکه در واقع راهنمای خوبی باش برای من که چگونه وارد بازار شوم. چرا که عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه یک فرد بازرگانی و تاجری می باشد. فقط به برادر انصاری خودش میگوید که بارك الله لك في أهلك ومالك وأين سوقكم فدلوه على سوق بني قينقاع فمن قلب إلا ومعه فضل من أقط وسمن. و روایت در مورد در واقع تلاش و کار عبدالرحمن بن عوف سخن میگوید. اینجاست که عبدالرحمن بن عوف فقط برادر انصاری خودش و دیگران میگوید که مرا راهنمایی کنید به بازارتان کجاست. و اینجاست که عبدالرحمن بن عوف شروع میکند به کسب و کار و تجارت و اینجاست که از برادران انصاری خودش اظهار تشکر میکند. پس یکی از موارد مهمی که رسول الله علیه السلام در مدینه منوره پس از ساخت و ساز مسجد و پس از ساخت و ساز مراکز تجاری و پس از تشکیل حکومت اسلامی و پس از در واقع مهیا نمودن دیگر مسائلی که در تمام زمینه‌ها که الان اهل مدینه به اون نیاز دارند، پس از مهیا کردن این همه، یکی از موارد مهم المؤاخات بین المهاجرین والانصار، یعنی ایجاد اخوت و برادری بین مسلمانان اهل مکه که مهاجرین می باشند و بین مسلمانان اهل مدینه که انصار می باشند. و این یک نقطه بسیار ظریف و مهمی است، چرا که پیامبر علیه السلام با توجه به مسلح بودنش به قرآن کریم و با توجه به این که پل ارتباطی وحی بین پیامبر صلی الله علیه و بین الله ذوالجلال برقرار بود، یعنی این که رب العالمین همیشه او را در واقع توجیه می‌فرمایند بنا به همان پل ارتباطی وحی که برقرار می باشد. رسول الله علیه السلام از حکمت فارق العاده‌ای برخوردار می باشد. و اینجاست که ملاحظه می فرمایید بر این که نقطه مهم اخوت بین این ملت، یعنی این که زمانی که الان اهل مدینه از مهاجر و انصاریش هر کدام اگر اینا چنین احساس کنند که به عنوان یک جسد واحد، به عنوان یک هیکل واحد و به عنوان یک برادر و خواهر واحد زندگی کنند، اینجاست که این جامعه ترقی می کند. این جامعه در واقع به یک جامعه مدرنیته مبدل می شود. و این اقدام پیامبر علیه السلام اقدامی است بسیار مهم بر این که الان حکومت اسلامی تشکیل می شود و رسول الله علیه السلام می خواهد که حکومت اسلامی تشکیل دهد. و الان با توجه به این که 13 سال تمام در مکه مورد آزار و اذیت و شکنجه های مشرکین قریش قرار گرفتند، الان پیامبر علیه السلام با تشکیل این حکومت اسلامی قدرتمند شده است، از یک قدرتی برخوردار است. الان وقت اون رسیده است که در واقع پیامبر علیه السلام این دین که در اصل جهانی بوده است اون را به نقاط خارج از شبه جزیره، نقاط خارج از مکه و مدینه و حجاز و
طائف و دیگر شهرها بایستی منتقل بشه. از این بابت اینجاست که رسول الله علیه السلام در مدینه افرادی مکلف نمودند برای تبلیغ این دین، برای رساندن دین به جوامع مختلف بشری. افرادی به مصر، افرادی به حبشه، افرادی به یمن، افرادی به عراق و سایر نقاط مختلف جهان ارسال نمودند و هر فردی که از مدینه حتی به قصد تجارت که به شهر دیگری منتقل میشد به یک دعوتگری مبدل شده است. اینجاست که اگر خوب دقت کنیم بیشتر اسباب انتشار دین در کشورهای مختلف جهان از طریق همین بازرگانان بود، از طریق رد و بدل تجاری بوده است. یک کاروانی که به قصد تجارت به یک کشوری و یا به یک شهری منتقل میشد، در اونجا هم بازرگان بودند و هم دعوتگر بودند، هم اصلاحگر بودند، هم در واقع دعوت و روشنگری داشتند، چرا که اینها شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام بودند. اینها از مدرسه نبوت فارغ التحصیل شدند و با علم و دین مسلح شدند و همین اخوتی که رسول الله علیه السلام بین این ملت ایجاد نموده است تأثیر بسیار مثبتی در طول دعوت رسول الله علیه السلام داشتند، برای اینکه این افراد همانند یک جسد واحد تشکیل دادند، خود را همانند یک جسد واحد می‌دانستند، هیچ فرق و تفاوتی بین یک شخصی با دیگری در واقع نمی‌دونستند. از این بابت این حکومت اسلامی که در مدینه تشکیل شد در یک فتره، در یک مدت 10 ساله بسیار کوتاه به یک حکومت قدرتمندی تبدیل شده است که 2 امپراتوری فارس و روم اون زمان به زانو میکشاند. کم نیست برای اینکه 2 امپراتوری بزرگ اون زمان که روم باشد و فارس، اینها تسلیم این حکومت اسلامی شوند. و اینجاست که گروه تسلیم رسالت پیامبر علیه السلام می شدند. پس اخوتی که رسول الله علیه السلام بین مهاجرین و انصار تشکیل دادند یک ثمره مثبتی بود، یک ثمره بسیار مفیدی بود برای آینده جامعه اسلامی. و هر جامعه در واقع پیشرفتی نخواهد داشت، ترقی نخواهد داشت چنان که در اونجا ملت با یکدیگر متحد نباشند، ملت محب یکدیگر نباشند، چنان که بغض و کینه و حسد بین مردم جا بگیرد، در اونجا در واقع پیشرفتی حاصل نمی شود. از این بابت سرور بشریت علیه السلام اخوتی بین مهاجرین و انصار ایجاد نمودند. رسول الله علیه السلام پس از مشرف شدنش به مدینه منوره اینجاست که شروع نمودند به فرمایشات نبوی و فرمایشات نبوی جالب و شیواست. در اونجا یهودی که در مدینه زندگی میکردند و هر فردی که فرمایش نبوی علیه السلام به گوش او میرسید متأثر میشد، متوجه میشود که این پیامبر است، این یک شخص فاتح نیست، این یک شخصی اشغالگر نیست. متوجه میشود که این شخصیتی است که در واقع دنبال
اصلاح بشریت می باشد، دنبال روشنگری است. این شخصیتی است که میخواهد بشریت را به سمت سعادت و خوشبختی برساند. فرمایشات پیامبر علیه السلام در ابتدای رسیدنش به مدینه همان گونه که عبدالله ابن سلام یهودی بودند. میگوید که زمانی که پیامبر علیه السلام به مدینه رسیدند به مسائلی ایراد فرمودند و مسائلی مطرح میکردند که روی هم رفته وقتی که در مورد اونها فکر و تفکری داشته باشیم همه به صلاح بشریت می باشد. میگوید که لما قدم النبي صلی الله علیه و سلم المدینة جئت فلما تبینت وجهه عرفت ان وجهه ليس بوجه کذاب. میگوید که زمانی که شنیدم که پیامبر به مدینه رسیده من آمدم به سمت سوی او و اون را مشاهده نمودن. زمانی که چهرهش را دیدم متوجه شدم که این چهره یک شخص دروغگویی نیست. این شخص نمیتواند دروغگو باشد، این شخص نمیتواند صادق نباشد. و میگوید که عرفت ان وجهه ليس بوجه كذاب فكان اول ما قال. میگوید که اولین چیزی که از اون شنیدم یا ایها الناس افشوا السلام، ایها الناس افشوا السلام، ای مردم بین یکدیگر سلام پخش کنید، با یکدیگر به مسالمت زندگی کنید، امن و امنیت بین یکدیگر پخش کنید. افشوا السلام و اطعموا الطعام، و ای مردم به گرسنگان خوراک بدهید. یعنی این که اون شخصی که ثروتمند است دست همون برادر فقیر خودش بگیرد. و صلوا باللیل و الناس نیام، و شبانه به نماز سپری کنید در حالی که مردم در حال خفتنند، در حال خوابیدنند. پس اینجاست که عبدالله ابن سلام این یک گواهی از او می باشد بر این که اولین اقدام پیامبر علیه السلام و اولین فرمایشات او این بوده است که به زیبایی ها، به صفات خوب، به خصال پسندیده توصیه می نمود. سفارشاتش بسیار زیبا و پسندیده بود. به امن و امنیت و سلام دادن و به خوراک دادن و به خوبی کردن توصیه می نمود. اجازه فرمایید همین مبحث اولین فرمایشات پیامبر علیه السلام در مدینه و بر این که عبدالله ابن السلام راوی این روایت می شد و به عنوان یک گواه در این مورد به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.